بنیتو موسیلینی نخستین دیکتاتور فاشیست دنیا بود. تمجید او از خشونت الهام بخش هیتلر شد. موسیلینی نمایش سیاسی به راه انداخت. هیتلر راه او را دنبال کرد. موسیلینی رویای احیای امپراتوری روم را در سر داشت. هیتلر تسخیر جهان را. این دو دیکتاتور به همراه هم جنگ جهانی را آغاز کردند که 55 میلیون کشته بر جای گذاشت. اما در سال 1920 رهبران جهان برای ایستادگی در برابر کمونیست از موسیلینی و فاشیسم همچنان تجلیل می‌کردند. پاپ گفت او به خواست خدا فرستاده شده است. وینستون چرچیل او را نابغه رومی نامید که نبرد پیروزمندانش در برابر کمونیسم خدمتی به جهان بود. این سرگذشت موسیلینی و فاشیسم است، از ریشه‌های خشونت تا رویای امپراتوری، از فجایع نظامیش تا پایان خفت‌بارش. روایت رنگی این داستان برای نخستین بار. فاشیسم در ایتالیا، مصادره قدرت. فاشیسم نتیجه میدانهای نبرد خونین جنگ جهانی اول بود. ایتالیا به همراه فرانسه، انگلیس و روسیه برابر آلمان و اتریش می جنگیدند. پس از 2 سال جنگ سنگری بیرحمانه و به بنبست رسیدنش، سرانجام ارتش ایتالیا در نبرد کاپورتو در سال 1917 شکست خورد. Suddenly the Austrians broke through the Italian lines, caused complete panic and havoc. A great deal of territory that was already Italy was lost, as well as the territory that Italy was fighting to gain in World War I. And it almost was a catastrophic rout that ended Italy's participation in World War I. جنگ کاپورتو استقرار ایتالیا را نابود کرد، چرا که 650,000 سرباز از جنگیدن سرباز زدند و در عوض تسلیم شدند یا گریختند. یکی از کسانی که در این عقب نشینی ناامید کننده شرکت داشت، اتور اوانزا بود، یکی از افراد خانواده بانکدار ثروتمند اهل تورین. اتوره به همراه برادرانش شادمانه عازم جبهه جنگ شد. آنها مثل بسیاری از خانواده‌های طبقه متوسط تصور می‌کردند جنگ شکوه و قدرت دوباره‌ای به ایتالیا می‌دهد. ایتالیا امیدوار بود با امپراتوری در آفریقا و قرار گرفتن در صدر کشورهای اروپایی از جنگ بیرون بیاید. اما بعد از نبرد کاپورتو، اوانزا مغلوب شرمساری شد. I was riding at the head of a column of my own brigade. My head bowed, almost stupefied with anguish. I held myself in the saddle only with difficulty. My attendant came along beside me, weeping, and asked me, "Where are we going, Lieutenant, sir?" My jaw tightened, and I broke out in tears. And so we retreated. جنگ کاپورتو نقاط ضعف ارتش ایتالیا را به دنیا نشان داد. ظاهراً ایتالیا به جایی رسیده بود که کاملاً مجبور به خروج از جنگ شده بود. کشور با ویرانی روبرو شد. Caporetto was, of course, a military crisis in 1917, which then became a political crisis for the Italian government, the leadership as well, and for the main Italian political parties. It raised the question, first of all, whether Italy would be defeated. This would open Italy then to internal collapse and even to revolution. So Caporetto was a major crisis. مردی که همگان را برای دفاع از ایتالیا بسیج کرد، بنیتو موسیلینی بود، یک خبرنگار 36 ساله. نخست او یک سوسیالیست انقلابی ضد جنگ بود، اما بعدها از طرفداران دو آتشه جنگ گردید. سال 1915 وقتی ایتالیا وارد جنگ شد، او داوطلبانه و در جبهه جنگید، اما طی عملیات آموزشی به شدت زخمی شد. او دوستان قدیمیش در حزب سوسیالیست را در فاجعه کاپورتو مقصر می‌دانست و معتقد بود مبارزه پیوسته آنها ضد جنگ به طور مهلکی روحیه جنگجویی ارتش را تضعیف کرده است.
World War I had been opposed bitterly by the working class, which didn't want to have to go fight a war it didn't understand. The Socialist Party in Italy had opposed intervention in World War I, had portrayed Italy's intervention as a capitalist war in which arms manufacturers and plutocrats were sending other people to war for their own gains. رفقای سابق موسیلینی دشمنان سرسخت او شدند. È in questo periodo, e soprattutto con Caporetto, che egli fa un passo ulteriore nella sua evoluzione o involuzione ideologica dal socialismo verso il nazionalismo, arrivando a sostenere che ormai l'unica politica necessaria per l'Italia è quella di una forte disciplina interna per far fronte al rischio di essere sopraffatta dall'esercito austriaco e soprattutto una disciplina interna per combattere i nemici interni della nazione. Inizia in questo momento quella che sarà poi la guerra di Mussolini contro i socialisti. موسیلینی همچنین از واتیکان و سلطه‌طلبان کاتولیک که ضد جنگ بودند متنفر بود. حس می‌کرد آنها به ایتالیا خیانت کردند و از پشت به ارتش خنجر زدند. It was a tremendous humiliation for all patriots, tremendous, this great military collapse. And of course, they blamed, of course, socialist and also Catholic propaganda for the collapse. They said the enemies of the nation have undermined the morale of the army. They are traitors and we must have, they must really be destroyed. در کرمونو در شمال ایتالیا روبرتو فرانچی کارگر راه آهن از ایتالیایی‌های حامی کمونیست که قدرت را در روسیه به دست گرفته بودند متنفر بود. ایتالیا در معرض خطر توطئه‌گران بود. همه جا توده‌های مردم غرق در تئوری‌های نادرست حقیر شمردن ایتالیا بودند و در ستایش روسیه آواز می‌خواندند. پیش از جنگ فرانچی برخلاف موسیلینی تندرو نبود. او سوسیالیستی اصلاح طلب اما به شدت طرفدار جنگ بود. پیش از آنکه به کرمونا فراخوانده شود در جبهه مدت کوتاهی شجاعانه جنگیده بود. در مقام کارگر راه آهن کارگر تأثیرگذاری محسوب می‌شد. تحقیری که در کاپورتو پیش آمد فرانچی را به ملی تندرو بدل کرد. یکی از اولین اهدافش وکیل کاتولیک گویدو میلیولی سخنگوی مجلس کرمونا بود که مخالف جنگ بود. فرانچی خشمگینانه نوشت: That man spread his poison throughout the region, incited the women to sabotage the war, the soldiers to depose their weapons, and the people to rise as they did in Russia. He deserved more. He deserved to be swept away forever. برای جمع‌آوری مجدد سربازان دولت به سرعت وعده زمین برای دهقانان و کار برای سربازان را داد. با این تقویت روحیه جنگاوری و با کمک متفقین سرانجام ایتالیا در 1918 پیروز شد. اما جشن پیروزی دیری نپایید. ایتالیا غنایمی را که انتظار داشت به دست نیاورد. به جای امپراتوری آفریقا تنها بخش کوچکی از قلمروش را به دست آورد. به زودی خشم و ناامیدی مردم را در بر گرفت. همه جا سایه ترس از قدرتگیری کمونیست بود. There's also, of course, all of the economic and social difficulties that follow the end of a great war. Demobilization, inflation, the problems of returning to peacetime production, and, of course, the threat of Bolshevism, which hangs over Italy as it hangs over most countries in Europe at this time. اتو ریوانزا، بانکدار ثروتمند اهل تورین که در عقب نشینی گروهی کاپورتو شرکت داشت، به شهری که مورد علاقه‌اش بود نگاه کرد و از آنچه دید به خشم آمد. او به جای جامعه منضبطی که دوست می داشت، وحشت بالقوه انقلاب کمونیستی را حس می کرد و می دید. در خیابان‌های شهر احتمال وقوع شورش، آشوب و غارت بود. طبقه متوسط نگران مصادره اموالشان بودند.
a sizable part of Europe was living a climate virtually of civil war after 1918. This was true throughout Central Europe, was true throughout most of Eastern Europe as well, and this kind of climate of civil war encouraged political violence. ettore اوازا همچنان نگران بود که انقلابیون کشور مورد علاقه‌اش را چند پاره کنند. او در خاطراتش نوشت: In the nation, political hatred spread like wildfire. From the poisoned cities, intriguers spread out to plant the seeds of class war in the countryside. The young returning home, proud of having fought with honor, many with their brave bodies wounded, were downcast and alone, shoved aside as if guilty. This cry of anguish was heard by a man who was worthy of it, by Benito Mussolini. این نشانه ای از ناامیدی بود که طبقه متوسط قدرتمند همچون اواتزا آن را حس می‌کرد و آنها به مردی مانند موسیلینی ایمان آوردند. او افراطگرایی بود که ضد کلیسای کاتولیک و رژیم سلطنتی هم بود. از همان اوایل موسیلینی تفکر سیاسی داشت که به آن معتقد بود. او به سال 1883 در رومانیا در شمال شرقی ایتالیا متولد شد، منطقه‌ای که به داشتن خط مشی سیاسی جناح چپ مشهور بود. مادرش معلم و پدرش آهنگری سوسیالیست بود. نام او را از یک انقلابی مکزیکی به نام بنیتو خوارس گرفتند. در مدرسه یک جوان گردن کلفت و خشن بود. حتی به خاطر چاقوکشی به یکی از همکلاسی‌هایش از مدرسه اخراج شد. او بعدها شغل آموزگاری را برگزید، اما جالب این که با وجود خشونتش به خاطر ناتوانی در اداره کلاس اخراج شد. سپس به خبرنگاری و سوسیالیسم انقلابی روی کرد. And a man who'd been hailed by Lenin in Russia as virtually the only West European socialist who was really a Bolshevik kind of revolutionary socialist. So his main set of ideas were those of revolutionary Marxism. But Mussolini was never really an orthodox Marxist, despite this salutation from Lenin. He was always a Marxist who particularly emphasized the importance of the immediate revolution and of a violent revolution that had to be carried out by violent means now. بعد از تجربه جنگ جهانی اول، موسیلینی از سوسیالیست به ملیگرا تبدیل شد. اما شهرتش را به خاطر اعمال خشونت‌آمیز حفظ کرد. در 23 مارس 1919 بنیتو موسیلینی به همراه 200 تن که بیشترشان سربازان سرخورده سابق بودند، در میدان سان سپولکرو در میلان جمع شدند. در میان رهبران روبرتو فراناچی هم بود. آنها حرکت ملیگرایی نوینی را شکل دادند به نام گروه فاشیسم یا مبارزان ایتالیایی. فاشیسم معنای گروه یا دسته است که معنای قدرت از طریق اتحاد را نشان می‌دهد. اما مبارزه یا جنگ نشانگر نیت تهاجمی این حرکت از آغاز بود. منیفست آنها تلفیقی از ملیگرایی شدید و سوسیالیسم بود که عبارت بود از 8 ساعت کار در روز، بازنشستگی در 55 سالگی، حقوق متوسط و زمین بیشتر برای کشاورزان. اما موسیلینی همیشه می‌خواست آنچه را که دموکراسی لیبرال منحط می‌دید براندازد. البته او تنها نبود. یکی دیگر از ملیگرایان خشونت طلب شاعر مشهور ایتالیا گابریله دنونسیو بود. او خشمگین از نقاط ضعف دولت به کمک شبه نظامیان خود که متشکل از کهنه سربازان بود، بندر فیومه را تصرف کرد. فیومه با وجود اکثریت جمعیت ایتالیایی بعد از جنگ به ایالت جدید یوگسلاوی واگذار شد که خشم ملیگرایان ایتالیا را برانگیخت. دنانسیو از بالکن‌ها سخنرانی‌های نمایشی می‌کرد و بر تن شبه نظامیان خود پیراهن‌های سیاه می‌پوشاند. او مشتاقانه همه ویژگی‌های موسولینی را کپی کرد. The first people who actually wore black shirts were, funnily enough, not strictly fascists. They were involved in what I suppose you could call a rather comic opera episode. The occupation of the city of Fiume by the great Italian poet Gabriele D'Annunzio.
because it was his followers who were called the arditi, which meant the bold ones. They were mainly composed of sort of stormtroopers, people who had been shock troops in the First World War. These were the first group who in that time wore black shirts. نیروهای نخبه ویژه اردیتی برای حمله‌های غافلگیرانه به مواضع دشمن اعزام می‌شدند و برای جنگ‌های تن به تن مشهور بودند. موسیلینی شیفته صراحت و خشونت آنها بود که از نظر او روح واقعی فاشیسم بود. اردیتی ها پیراهن‌های سیاه می‌پوشیدند که دلالت به رنگ مرگ داشت. پس از بازگشت دنانسیو به شعر و شاعریش، آنها پیکره شبه نظامیان خشونت طلب فاشیست را شکل دادند، همان پیراهن سیاه‌ها. The importance of the black shirts is they are essentially a combat group. The name of the fascist movement is, of course, Fasci Combattimento, which means fighting groups. And essentially, they were, and made no bones about it, these were groups for street fighting and violence. در جلسه پیشکسوتان در تورین، اتور وانزا مشتاقانه به پیراهن سیاه‌ها پیوست. And Ettore Avanza enters the fascist movement as part of a movement of veterans who are getting together and asking themselves, how can we prevent these terrible things that are happening from destroying the country we've been fighting to help create. And so he was a natural recruit for the fascist movement. برای یهودیانی مانند اتور واتزا و خانواده‌اش پیوستن به فاشیست کاملا عادی بود. ملیگرایی خشن فاشیست‌ها برخلاف نازی‌ها ضد یهود نبود و آنها به برتری نژاد معتقد نبودند. بعدها از هر 3 ایتالیایی یهودی یکی به گروه فاشیست پیوست که معشوقه موسیلینی نیز یهودی بود. یهودی‌ها به خاطر جریان ریسورجمنتو به شدت ملی‌گرا بودند. جنبش ملی‌گرایی که ایتالیا را در سال 1870 متحد کرد و به آزار و اذیت یهودیان پایان داد و آنها را از گتوهای مرسوم آزاد کرد. یهودیان به آزادی‌های برابر دست یافتند. این امر به پدر اتوره امکان داد تا بانک اواتزا را تأسیس کند و ثروتمند و محترم شود. اکنون اتوره از پیراهن سیاه‌ها در برابر آنهایی که ظاهراً کشور مورد علاقه او را ویران کرده بودند حمایت می‌کرد. فاشیست‌ها بعد از جنگ خطری برای دولت ایتالیا محسوب نمی‌شدند. در سالهای 1919 و 1920 انقلاب سوسیالیستی به نظر اجتناب ناپذیر بود. اعتصابیون کارخانه‌ها را اشغال کردند و دهقانان مزارع را تصرف کردند. این 2 سال به نام سالهای سرخ بنیتو روسو معروف است. گویی پیشرفت سوسیالیست‌ها گریز ناپذیر بود. در سپتامبر 1920 نیم میلیون کارگر فنی در کارخانجات میلان مشغول به کار شدند. اشتغال شهرهای دیگر را هم در بر گرفت. گویا دولت لیبرال با افزایش ستیز طلبی‌ها فلج شده بود. در آن زمان ممکن بود انقلاب سوسیالیستی به سبک انقلاب روسیه پیروز شود. جرقه‌های انقلاب‌های مشابه در سراسر اروپای غربی زده شد. The problem with the Italian Socialist Party is that it had a revolutionary ideology, but it didn't have a revolutionary leadership. The orthodox Marxist in the Italian Socialist Party said, look, Italy is not a fully fledged, mature, capitalist industrial state. We have to wait. And indeed, that was their famous slogan. All we have to do is wait. You wait until the circumstances permit. سوسیالیست‌ها بین تصاحب قدرت از طریق صندوق رأی یا گلوله مردد بودند. They were winning electorally very, very successfully, particularly at a local level. They were taking over vast swathes of northern and central Italy, which to the local landed elites in itself constituted a revolution. در انتخابات 1919 سوسیالیست‌ها بزرگترین حزب مجلس شدند. بنابراین وقتی سرانجام مالکان کارخانه‌های تصرف شده جناح‌های بالاتر را واگذار کردند، سوسیالیست‌ها راه اصلاح طلبی را برگزیدند و پیشنهاد آنها را قبول کردند.
But the great revolutionary moment had clearly passed. I think the key importance, perhaps, the occupation of factories, everybody sees the Socialist Party has had its chance to launch a real attempt at revolution, and it's frightened, it's drawn back. فاشیست‌ها از جمله اتور اوباتزا خود را در خط مقدم مخالفت با خطر سوسیالیست‌ها دیدند. You could not really be a regular member if you were in the right age group without being part of this militia. Now, in Italy, the black shirts were the basic core membership of the party. This was a kind of special party army or party militia. There really had not been, in the preceding generation in all of Europe, any kind of political movement like that. اوباتزا با ویران کردن دفاتر اتحادیه‌های کارگری در تورین سهم خود را ادا کرد. اما با وجود اینکه فاشیست‌ها در شهرها فعال بودند، در مناطق روستایی مرکزی و شمال ایتالیا هم جنبش گسترده‌ای به وجود آمد که تعجب موسیلینی را نیز برانگیخت. در دشت‌های مسطح حاصلخیز، کارگران مزرعه و خانواده‌هایشان تمایل داشتند در خانه‌های حوالی مزرعه زندگی کنند، جایی که کاملاً به مالکان وابسته بودند. طی قرن‌ها این رابطه ارباب و رعیتی تغییر چندانی نکرده بود، اما حالا دهقانان این ساختار قدرت را به چالش کشیده بودند. کشاورزی کاری سخت و طاقت فرسا بود، پس دهقانان می‌دانستند که تنها اعتصابی چند روزه می‌تواند برای زمینداران ویرانی به بار آورد. در نتیجه زمینداران یکی از متحدان فاشیست‌ها در برابر سوسیالیست‌ها بودند که می‌خواستند برای اداره زمین تعاونی کارگری به راه بیاندازند. همچنین فاشیست‌ها مورد حمایت 5 میلیون دهقانی بودند که برای نخستین بار با افت قیمت‌ها با شروع جنگ جهانی اول زمین خریده بودند. C'è tutta una nuova massa di nuovi proprietari, i quali non sono assolutamente disposti a perdere la terra per la rivoluzione sociale. E sono queste le masse che danno inizio al fascismo, ma anche una vastissima massa di ceti medi che vogliono difendere la proprietà. E sono quelli che poi organizzeranno le squadre antisocialiste. The tactics of the fascist squads were essentially tactics of violence. If they couldn't persuade or intimidate, then they simply used force to persuade people to abandon socialist trade unions, socialist peasant leagues. کرمونا در لومباردی یکی از مناطق قدرت این فاشیست‌های سرسخت بود و روبرتو فرانچی در میان رهبران محلی یکی از بی‌رحم‌ترین آنها بود. فرانچی در صدد برآمد تا قدرت اتحادیه کارگری سوسیالیستی موسوم به اتحادیه سرخ در جنوب استان و اتحادیه کاتولیک‌های تندرو موسوم به اتحادیه سفید در شمال را در هم شکند. رهبر اتحادیه سفید وکیل کاتولیک گویدو میلیولی رقیب قدیمی فرانچی بود. او صدها نفر از زمینداران را مجبور کرده بود تعاونی‌های کوچکی به راه اندازند تا دهقانان در سود حاصل از زمین شریک شوند. به عقیده گویدو زمینداران هم به اندازه سوسیالیست‌ها می‌توانستند خطرناک باشند. He was a threat to the landowners because he'd really produced a kind of movement which set out to take away, not only to get just say to get higher wages or bigger share of the profits, but to actually take over in large measure the organization of farming from the landowners. I mean, one thing which these movements succeeded in doing was telling the landlords how much labor they had to use. They would say, you have to employ so many workers. So it was a threat, I think, a threat to the real rights and control of property. تنها طی یک سال اتحادیه سفید میلیالی مجموعی از اعتصابات را به راه انداخت که 6000 کارگر از 340 مزرعه در آن شرکت داشتند. وقتی محصولات رها شدند تا بپوسند و انبارها را سوزاندند، فاشیست‌های فرانچی تصمیم گرفتند سازمان سوسیالیست‌ها و کاتولیک‌ها هر دو را از بین ببرند. یکی از مزایای بزرگی که دسته‌های پیراهن سیاه‌ها در شمال و مرکز ایتالیا داشتند، امکان جابجایی بود.
Increasingly, they worked according to a plan. They were organized in hit groups, and they were very good at obtaining support from local authorities. They very often, for example, were carried in lorries that belonged to the army, which had been loaned to them by local garrison commanders. And they organized themselves in absolutely military fashion sometimes in order to destroy the basis of socialist activity there. Except in Russia, political violence was not seen in Europe before World War I. The idea of systematic political violence was a product of the war, expressed primarily after the war was over. But this was a new thing. This was a new kind of political style, and this was the sort of thing that in the main part of Europe was expressed more by fascism than by any other movement, even more than by communism. رفتار دسته‌های فاشیستی ستایش خشونت به خاطر خود خشونت بود. از نظر آنها خشونت قدرتمند و پالایشگر بود. طولی نکشید که این خشونت به دنبال خود کشتار به همراه آورد. میلیولی نوشت: The first anti-fascist martyr in the Cremonese region was Giuseppe Paoli, a very dignified peasant who was loved and respected by all for his industry and honesty. در پایان سال 1920 فاشیست در حال پیشرفت در ایتالیا بود. شعار پیراهن‌سیاه‌ها این بود که من اهمیت نمی‌دهم. آنها زندگی را بی ارزش می‌شمردند، مانند زندگی در سنگرها. وقتی در انتخابات 1921 استان کرمونا سوسیالیست‌ها فاشیست‌ها را شکست دادند، حمله فاشیست‌ها شدت گرفت. فاشیست‌ها تصمیم گرفتند عدم موفقیتشان در صندوق رأی را با زور جبران کنند. یک بار دیگر میلیولی رهبر کاتولیک‌ها به شدت مورد ضرب و شتم قرار گرفت. گاهی قربانیان پیراهن‌سیاه‌ها در جای نامناسب و در زمان نامناسب بودند. گاهی تنها یک نفر را به خاطر داشتن گل میخک می‌کشتند، چرا که نشان حزب سوسیالیست بود. اما بیشتر قتل‌ها نتیجه ترورهای از پیش برنامه ریزی شده بود. در دسامبر 1921 فاشیست‌ها اتیلیو بولدوری معاون رئیس جمهور سوسیالیست شورای شهر را دزدیدند. او را به مزرعه‌ای بردند و تا حد مرگ کتک زدند. زنها و کودکان را وامی داشتند که شکنجهگران دیگر را تماشا کنند تا درس عبرتی برای مخالفان فاشیسم باشد. رؤسای فاشیست در استانهای شمالی مانند فرانچی هر زمان که می‌خواستند و هر طور که می‌خواستند رفتار می‌کردند. The only thing I think one can say is that it was organized on a local level. It was organized by fascist bosses who usually were ex-officers. It wasn't, however, organized by Mussolini. There wasn't some kind of central directing plan. Very often Mussolini didn't really know what was going on, and in the summer of 1921 he actually tried to stop the spread of violence because he was afraid that there would be a backlash and that the movement would lose its credibility as a parliamentary political force if the violence in the countryside continued. رؤسای محلی فاشیست چندان نگران رویه پارلمانی نبودند. آنها معتقد بودند سوسیالیسم تنها با زور ریشه‌کن می‌شود. فرانچی که نتوانست شورای سوسیالیستی را در انتخابات کرمونا شکست دهد، به سالن‌های شهر یورش برد. دوباره میلیولی هدف قرار گرفت. خانه‌اش را به آتش کشیدند. دولت لیبرال مقاومت کرد اما به شدت ضعیف بود و از فرستادن نیروی مسلح برای برقراری نظم و به قدرت رساندن دوباره مقاماتی که آزادانه انتخاب شده بودند سر باز زد. در عوض نماینده‌ای با علاقه فاشیستی برای اداره استان معرفی شد. خشونت پیروز شد. فرانچی از بالکن اعلام پیروزی کرد. Fascists of Cremona, socialists have lost control of the town hall forever.
تجربه کرامانا در قسمت‌های مرکزی و شمال ایتالیا نیز تکرار شد. فاشیست‌ها شاهد گسترش پیروزی بودند. گرچه دولتی لیبرال بر سر کار آمد، اما در بیشتر بخش‌های ایتالیا کنترل چندانی نداشت. Ma all'inizio lo Stato non capisce bene che cos'è la violenza fascista e pensa che sia soltanto una conseguenza della violenza socialista. Quando la violenza fascista ha distrutto le organizzazioni socialiste e ormai ha imposto il dominio fascista in molte regioni dell'Italia del centro e del nord, lo Stato non è più in condizione di poter reprimere la violenza fascista. Certamente c'erano però anche delle simpatie. In fondo il fascismo dichiarava di proteggere lo Stato, di proteggere la società borghese, di proteggere la proprietà, di proteggere i valori patriottici, cioè tutti quei valori che i socialisti contestavano. فاشیست‌ها همچنان پیام بسیار مثبتی هم داشتند. He was very often accused of being the tool of the bosses, but the fascists were very successful at setting up their own alternative trade unions. And in as much as they were working alongside large landowners and, in broader terms, the middle class of the countryside and the small towns, they were in a position to offer work, in some cases even to offer small pieces of land. So they actually, yes, they had something really sort of practical to offer some of the people whom they were trying to win over. Grazie a voi. They all built up these very powerful local machines, building a kind of totalitarian control, but only over single provinces. It was very local, but this sort of totalitarian control of single provinces. They really controlled everything. موفقیت فاشیست در مناطق روستایی ایتالیا تأثیر چشمگیری داشت. تا سال 1921 اعضای حزب از 2000 نفر به 200,000 نفر رسید. همچنین تجربه پیروزی انتخاباتی را نیز همراه داشت. 38 فاشیست از جمله موسیلینی در پارلمان انتخاب شدند. حمایت از فاشیست‌ها در کمال تعجب گسترده شده بود. The hard core of the fascist movement were in some sense or another middle class. But there were also workers, and even some industrial workers. And one of the interesting factors, of course, is the presence of large numbers of students out in a disproportionate way to their numbers in the population as a whole. تا تابستان 1922 سوسیالیست‌ها تقریباً در برابر ارعاب فاشیست‌ها شکست خورده بودند. تلاش نهایی اما بد سرانجام سوسیالیست‌ها برای متوقف ساختن فاشیست‌ها اعلام اعتصاب سراسری در اول آگوست 1922 بود به منظور دفاع از آزادی‌های صنفی و سیاسی. اعتصاب شکست خورد. به جای اعتصاب کنندگان فاشیست‌ها و نظامیان قرار گرفتند. فاشیست‌ها با حمایت آشکار پلیس و ارتش به ساختمان‌های سوسیالیست‌ها و اتحادیه‌های صنفی حمله کردند. روزنامه تایمز لندن گزارش داد فاشیسم به خود ثابت کرده است که گروهی منضبط بیباک هستند که در مواقع ضروری آماده‌اند. پس از اعلام اعتصاب عمومی، فرانچی به گروه فاشیست‌ها در پارما پیوست که یکی از نقاط قوت سوسیالیست‌ها بود. رهبر حمله پیراهن‌سیاه‌ها ایتالو بالبو بود، یک رهبر محلی فاشیست. او می‌دانست که وظیفه سختی در پیش دارد. شهر برای فاشیست‌ها رسوخ ناپذیر بود. فعالیت‌های تجاری، شهرداری و خدمات دولتی برای 3 روز تعطیل شد. رهبر اعتصابیون گویدو پیچلی از اعضای مجلس سوسیالیست ها بود. او اهمیت تاریخی مبارزه را می‌دانست. دولت همچنان فقط تماشاگر ناتوان درگیری میان این دو حزب مسلح بود. پیچلی صحنه را این گونه توصیف می‌کند. At dawn, when the order was given to get the guns out and launch the insurrection, working class people took to the streets, as bold as the waters of a river which is bursting its banks. Men, women, old people, young people from all parties and from no party at all were all there in a single iron will. Resist and fight. بالبو رهبر فاشیست در خفا تحت تاثیر قرار گرفت.
کارگران شیفتی کار می‌کنند با نظم و انضباط نظامی. زنان طبقه کارگر برای ضد فاشیست‌ها از آشپزخانه نان، شراب، میوه و سیب زمینی می‌آوردند. باید مهمات زیادی داشته باشند چون گلوله‌هایشان را ذخیره نمی‌کردند. آنها شب و روز شلیک می‌کردند. The fighting raged for 6 days, forcing Balbo to concede. For the first time, fascism found itself facing a well-organized and well-trained adversary, equipped, armed, and prepared to fight to the finish. سرانجام موسیلینی به بالبو فرمان عقب نشینی داد. عقب نشینی که به هرج و مرج انجامید. 39 فاشیست کشته شد و 150 تن زخمی شدند. پیروزی سوسیالیستان نشان داد که فاشیست‌ها نه شکست ناپذیرند و نه چاره ناپذیر. همانطوری که پیچرلی به خوبی متوجه شد. If we were organized and disciplined, we would be strong enough to defeat fascism 1,000 times over. اما این صبح کاذب بود. در تمام ایتالیا سوسیالیست‌ها از سالها جنگیدن خسته شده بودند. دفاع از پارما آخرین تلاش سوسیالیست‌ها برای مبارزه طلبیدن فاشیسم طی 20 سال بود. موسیلینی دریافت فرصتی تاریخی در اختیار دارد. سوسیالیست‌ها منکوب شده بودند. دولت ضعیف بود و ارتش همراه او. حتی پاپ جدید دید مثبتی به فاشیسم داشت. موسیلینی تصمیم گرفت ضد دولت لیبرال در روم راهپیمایی بزرگی به راه بیندازد. روز پیش از راهپیمایی روم، رهبران محلی فاشیست مانند روبرتو فرانچی با خشونت قدرت را در استانهای مرکزی و شمالی ایتالیا به دست گرفتند. در 28 اکتبر 1922 پیراهن سیاه‌ها با قدرت خواستار پایتخت همگرا شدند. با اینکه نمایش چشمگیر و قدرتمندانه بود، اما هنوز ممکن بود فاشیسم متوقف شود. جوانی باتیستا ماندلا از وزرای کابینه دولت لیبرال کمک کرد تا دستوری به نیروهای مسلح داده شود تا داشته باشند با استفاده از هر نیروی مانع از راهپیمایی فاشیست‌ها در قلب روم شوند. پادشاه ویکتور امانوئل که در رأس دولت بود از امضای این دستور سرباز زد. The main instrument of violence in Italy was the Italian army. The leadership of the Italian army was obedient to the crown. Had the king ordered the Italian army to suppress the fascists, the army would have obeyed, and the fascists would have been suppressed. روز بعد از موسیلینی خواسته شد برای تشکیل دولت ائتلافی با پادشاه به روم برود. He had seen his major enemies in Italy being the socialists and the communists, who wanted a revolution, wanted to depose the monarchy. He had seen the moderate political parties, the regular parliamentary and more democratic parties, divided, relatively impotent, unable to cope with the situation in Italy. Therefore, what the king was doing in October 1922 was simply making the leader of the most vigorous and dynamic new political movement parliamentary prime minister of a coalition government. دولت ایتالیا در برابر خشونت فاشیست کوتاه آمد. گرچه موسیلینی رهبری حکومت مشروطه را بر عهده داشت و تنها 3 فاشیست در کابینه‌اش بود، او اطمینان داد که در سال اول حکمی به اجرا بگذارد که به موجب آن فاشیست‌ها مسئول تمام نیروهای پلیس ایتالیا باشند. پادشاه ناخواسته راه را برای حکومت تمام فاشیستی به رهبری موسیلینی باز کرد. اتور واتسا از به قدرت رسیدن فاشیست و دستور جدید خوشنود بود. From the point of view of a conservative banker, the fact that strikes had been squelched, unions had been squashed, order had been restored, were all extremely positive events.
You had a no-nonsense government that was whipping people into shape and bringing the country into order. فاشیست‌ها به سرعت و بیرحمانه به دشمنان کمونیستشان تاختند. کنسول انگلستان در تورین از صراحت فاشیست‌ها شگفت زده شد. The kidnapping and murders in what might be called the socialist quarters of the city were carried out methodically, without the slightest interference from the Royal Constabulary. Not a single arrest was made. For all practical purposes, the communists are regarded as standing outside the protection of the law, and there are still some 20 socialists and communists on the proscribed list who are being hunted down for execution. چند هفته پیش از این در ویلای تورین صحنه لذت بخشتری به وجود آمده بود. پس از آنکه ریکاردو دومین پسرش به دنیا آمد، اتور اواتزا بانکدار یهودی در گهواره او نشانه‌هایی را گذاشت که بیانگر اعتقادات پرشورش بود. وطن، مذهب و خانواده که به اعتقاد خودش هر سه اینها را فاشیسم نجات داده بود. On the crib where my son rests, I have planted a tricolor flag. Next to the name of God, written in ancient Hebrew script on a silver pendant, this lively tricolore note, tied with a blue ribbon, seems to illuminate the room. در آن لحظه اتوره صدای گروه نظامی را شنید که در خیابان رژه می‌رفتند و سرود فاشیست‌ها را می‌خواندند. He's so excited, and he grabs the child and takes him to the window and says, look at the new Italy being born and how fortunate you are to be born into this new world. And it gives you a very touching and very human portrait of what a sincere, if deluded, Jewish fascist would have thought and felt at that time. اواتزو و دیگر فاشیست‌ها معتقد بودند که خشونتشان کشور را پاک می‌کند. آنها کوشیدند تا بقیه مخالفان رژیم را هم مرعوب کنند. در اواخر 1923 یکی از افراد گروه فاشیست‌های اراذل و اوباش، جوانی آمندلا، وزیر لیبرال سابق را که سعی کرده بود جلوی موسیلینی را بگیرد، طوری کتک زد که بیهوش شد. وقتی موسیلینی خبر این حمله را شنید، خاطر نشان کرد. Good. Tonight I shall dine with a better appetite. اما با همه این خشونت‌ها فاشیست‌ها در حزب اقلیت بودند و هنوز قدرت کامل نداشتند. This left one basic fundamental question, the question of long-term political power. How really to change the situation into a Mussolini government that would be more of a fascist regime that would keep him in power, because he had no blueprint. در پارلمان جاکومو ماتیاتی، نماینده میانه‌رو سوسیالیست‌ها که بسیار مورد احترام بود، موسولینی را متهم کرد که آماده است تا چنانچه انتخابات به نفع او پیش نرفت زور به کار ببرد. نماینده فاشیست فریاد برآورد آری و موسولینی سر تکان داد. در انتخابات 1924 به یاری تهدید و ارعاب‌های قابل توجه، نیروهای ائتلاف به رهبری فاشیست‌ها ادعا کردند که برنده 66% آرا شدند. اما در ژوئن 1924 موسولینی درگیر رسوایی قتلی جنجال برانگیز شد که او را برای همیشه تهدید به نابودی کرد. This was the Matteotti affair, the murder by squadristi of the leading spokesman of the socialist opposition in parliament, who was kidnapped and stabbed to death, and found the corpse was eventually discovered in the woods outside of Rome a couple of weeks later. So this was a major crime and atrocity that even went too far in the eyes of many fascists and created a basic political crisis. نقش قتل ماتیوتی را دستیاران نزدیک موسولینی ترتیب داده بودند. نمایندگان لیبرال آماندولا در روزنامه‌اش ال موندو حملات تند و تیزی به فاشیست‌ها به خاطر این جنایت کردند.
39 million Italians are kneeling along the path of Matteotti from the site of his martyrdom to his final resting place. And today they will rise to defend those ideals that factions and tyranny cannot kill, but only strengthen and glorify. The first 6 months after Matteotti was murdered in June of 1924 were a very difficult period for Mussolini. Several fascists had deserted him, public opinion was very volatile, the opposition parties were trying to make a great deal of capital out of the situation. There was a real fear that he would be overthrown. Indeed, he himself, I think, more or less gave up at one point and thought, well, you know, this was it, this was the end. اما سایر فاشیست‌ها حاضر نبودند به همین راحتی قدرت را از دست بدهند. روبرتو فرانچی و 30 نفر دیگر از رهبران فاشیست موسیلینی را در صورت از دست دادن تسلط به اختیار فاشیسم تهدید به مرگ کردند. موسیلینی بر سر انتخاب بین ترک قدرت و سرکوب همه مخالفان یک بار و برای همیشه قرار گرفت. در 3 ژانویه 1925 موسیلینی با اعتماد به نفس کامل پا به پارلمان گذاشت. او حتی سعی نکرد نقش خود را در مرگ ماتیوتی انکار کند. I declare before all Italy that I assume full responsibility for what has happened. Italy wants peace and quiet and to get on with its work. I shall give it all these, if possible in love, but if necessary by force. In the 48 hours after my speech, the whole situation will be changed. The January 1925 speech is the revelatory moment when fascism embarks upon the path towards dictatorship and the totalitarian state. He does it through a series of laws which eliminate the opposition deputies from parliament, which increasingly censors the press, which ultimately in 1926 leads to the dissolution of non-fascist parties and non-fascist trade unions, to the structures being put into place of a police state and a one-party state. The Vatican, like the monarchy, stayed silent. یک نفر زبان به سخن گشود. امندولا. روز بعد روزنامه امندولا ال موندو نوشت: This man, Mussolini, constitutes a pathological case, not foreseen in the Constitution. Everything is subordinated to his mad ambition. اما طبق دستور جدید فاشیستا هیچ مخالفتی قابل تحمل نبود. پیراهنسیاها امندولا را دستگیر کردند و وحشیانه کتک زدند. فرانچی شک نداشت که روش درستی بوده است. I believe this will serve as a lesson in order to avoid bigger trouble. It was Amendola who coined the term totalitarismo, totalitario, saying that what Mussolini was going for, though he was proceeding only step by step, in the long run was a total, what Amendola called a totalitarian dictatorship. And he was one of the most effective spokesmen for the opposition, and someone who refused to stop and refused altogether to shut up. That was why he was dangerous. اما خیلی زود ساکت شد. از شدت ضربات ریه‌هایش به شدت آسیب دیده بود. او در 7 آوریل 1926 به خاطر جراحاتش درگذشت. وقتی مرد 44 سال داشت. برای توهین نهایی گروهی از فاشیست‌ها در حالی که سرخوشانه آواز می‌خواندند پس از مرگش خانه‌اش را ویران کردند. موسیلینی از اینکه از شر او خلاص شده بود آسوده شد. اما حالا دموکراسی در ایتالیا پایان گرفته بود. فاشیسم و موسیلینی قدرت تمام داشتند. اکنون این سوال مطرح بود: او سرانجام با قدرتش چه خواهد کرد؟ پاسخ این است: دنیا را تکان خواهد داد.